با یک کاغذ و یک خودکار رفتیم خانهشان با یاد مرتضی. یک کاغذ، یک خودکار، دوباره شده همدم این دل دیوونه. سلام، خیلی خوش اومدید. زنده باشید. زحمت کشیدید. تسلیت عرض می‌کنم. اخلاق خوبی داشت، هیچگاه باعث رنجش کسی نمیشد. همیشه دوست داشت برای مردم کارهایی انجام بده و همیشه هیچگاه ازش دیده نشد که غیبت کسی رو بکنه. پدر ناگفتنی‌های فراوان بیشتری دارد از اخلاق فردی و اجتماعی مرتضی و نکته‌ای که شاید به ذهن نیاید، اعتقادات عمیق مرتضی. اصطلاحی داشت، پدر بزرگش گفته بود که هر آن کسی که قدم زد در آستان حسین عزیز هر دو جهان شد، قسم به جان حسین. به این شعر خیلی علاقه داشت، اینو همیشه میخوند. ایام محرم اینو خیلی علاقه داشت، همیشه در خونه علیرغم این که کارش خیلی زیاد بود نمازشو به وقت میخوند. پاشایی اکنون در میان ما نیست، اما محبت متقابل او و مردم همیشگی است. من در ایام بستری شدن مرتضی در بیمارستان در کنارش بودم. مردم زیادی می اومدن جلوی بیمارستان تجمع میکردن. وقتی من میرفتم بالا سر مرتضی از من سوال میکرد، میگفت عمو مردم پایینن، هوا سرد، اذیت نشن. و درخواستی از کسانی که مرتضی سالها برای آنها و به محبت آنها خواند. همونجور که ما مرتضی رو صرفاً فرزند این خانواده نمیدونیم، فرزند این ملت میدونیم. من خواهشم از طرفدارها اینه که حرمت مرتضی رو عین حرمت فرزند خودشون حفظ بکنن. و خاطره‌ای از پدر از سفری که پسر آرزو داشت اما اجل مهلت نداد. مرتضی تصمیم گرفته بود که این سفر که رفتیم کربلا، که البته در بیمارستان بود و ما کارت کربلاش هم آماده کرده بودیم، حتی تو فرودگاه آماده بود، عکسشو من دیدم، گفتم ان شاءالله تلفنی صحبت کردم، گفتم پس شما از بیمارستان اومدی خودت رو به ما ملحق کن که این قسمت صورت نگرفت. نگران منی که نگیر دلم، واسه دیدن تو داره میره دلم.